رسیدیم به هفتمین ایالت سفر جاده بین ایالتیمون توی جنوب آمریکا، ایالت جورجیا. ایالت جورجیا یکی از 13 تا ایالت اولیه آمریکا بوده وقتی تأسیس شده و اولین ایالت جنوب آمریکاست و توی این سفر اون یه جورایی قدیمی ترین ایالت آمریکا به حساب میاد. شهر اتلانتا هم که الان توشیم یکی از شهرهای خیلی مهم آمریکاست از لحاظ اقتصادی و به عنوان مرکز قدرت اقتصادی سیاه‌پوستای آمریکا شناخته میشه. بیشترین تعداد میلیونر سیاه‌پوست آمریکایی توی این شهرن و جامعه ایرانی خیلی بزرگی هم داره. علاوه بر آتلانتا شهر زیبای ساحلی ساوانا رو هم قراره توی این ولاگ بهتون نشون بدیم. و بعدش هم دیگه میریم سمت فلوریدا برای پایان این سفر که اونو توی ولاگ بعد خواهید دید. در ادامه این سفر زمینی با ما همراه باشید. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. بزن بریم. رسیدیم به مجسمه کوروش کبیر. بیشترین میلیونرهای سیاه‌پوست رو توی کل آمریکا داره و از اکثر جای دیگه آمریکا شرایط زندگی خیلی بهتری دارن. رسیدیم به ساختمونی که اولین بار نوشابه کوکاکولا که انقدر بین خیلی‌ها محبوبه اختراع شده. این شکل و قیافه‌ای که امروزه همه برای بابا نوئل میشناسن اینو در واقع کوکاکولا اختراع کرده. این مزه باربیکیو قشنگ میده اینا. Cheers. حتی روی جعبه‌هاشون هم نوشته نوش جان. چقدر خوشگله اینجا، یعنی من همینجوری دارم کیف میکنم توی خیابون راه میرم. بریم سراغ این خبرگار. کیف داری میکنی حسین؟ الان رسیدیم به اتلانتا. مستقیم پا شده اومدیم که زندگی شبانه شنبه شبشو ببینیم. با وجود خستگی بی نهایتی که داریم، دیشبم تا دیر وقت هالووین پارتی بودیم توی نشویل. صبح پا شدیم راه افتادیم، تو مسیر بودیم. ساعت 10 شب رسیدیم، مستقیم اومدیم کالنی اسکوئر توی میدتاونه و این دوستمون که قرار ملاقات کنیم گفتش که اینجا باحال‌ترین جای شهر برای زندگی شبانه. هنوزم هالووین پارتیه اینجا. 1 نوامبر، دیروز خود هالووین بوده و الان فهمیدیم که خیلی‌ها همچنان امروز هم لباسای هالووین دارن ولی ما دیگه امروز با لباسای عادی اومدیم بیرون. همین جایی که هستی که از دوستای خودم پیام داده بوده و دیدیم کوین آف ایلامه، ملکه ایلام ایران. لباس هالووینشه دیگه. آره دیگه لباس آخه میگیم ملکه ایلام آدم نه طوری گفتی انگار ملکه ایلام آوردیم جلوی. نه خب لباس هالووینشه. آره خیلی خوشحالیم که اومدی پیشمون و قراره ما رو ببره اینجا یکم نشونمون بده. جای خیلی خوبی هم شروع کردش. هیاهوی هالووین همچنان هستش و همه با لباسای گوگل بگولیشون اومدن. اسمش هم گفتی نوشین خانم؟ نوشین. آره اسمش هم نوشینه نه ملکه ایلام. مرسی از محبتت. یه هدیه خوشگلم برامون گرفته. یکم اومدیم بیرون بچرخیم این دور و بر. اون قسمت پارتیش که خیلی باحال بود ولی فکر کنم فقط همونجاش خیلی زنده بود. فکر کنم اون وایب شبانه و پارتی‌های آخر شبی رو نداره با اینکه شنبه شبه. تو قبلا اومدی این قسمت شهر؟ تو این قسمت نه، رفته بودیم اتری که اونجا هم یه بار روفتاپ داره خیلی قشنگه ولی این قسمت واسه خودم هم جدیده. فکر کنم اینجا بیشتر رستوران وایبای رستورانی داره و معمولا هم تا احتمالاً 9-10 بازه. چون من نگاه می‌کردم اکثر رستوران‌ها داشت جمع می‌کرد یا دیگه
بسته بودن. I told her meet me in the back, that I fat and she don't know how to act. When she back that thing up on that, it's a rap. I'm just trying to hit it once, I'ma take it to the back. Think she came in with a man, but she leaving with me, yeah. Cause she know that I'm the man. Said she got a plan and she know me from the gram. ساختمون گوگل رو ببین چه جای خوبیه. حیف که من الان بجم با هم نیست وگرنه میرفتیم بالا منظره شهر رو میدیدیم از همینجا. خب بالاخره رسیدیم به جاهای به نسبت شلوغ‌تر شهر. اینجا شنبه شبش باحاله واقعا. اینجا الان خیابون 11 میدتاون نزدیک پیدمانت پارک. Everybody! To the room, let the moment alive. Turn it up, hit the baseline top. Spin the room, let the moment alive. The moon is crooked grin. Elbow bump, hearts jump, chaos on my skin. Echoes of the D, let the madness begin. Lungs full of smoke, mind swimming in gin. World tip sideways, the blurs will we win. Pulse in my throat, shadows creeping in, but the shots keep flowing. I drown or swim. Just turn it up, hit the baseline top. Spin the room, let the moment alive. چه جالبه این. غذا دلیور میکنه؟ آره اینجا دیلیور میکنه. تاکسی هایی هم هستن. ببین از این تکنولوژی هایی که تو بعضی شهرها فقط میارن تا ببینن چه جوریه. احتمالاً یکی از هموناست. آخر رد نشو. آره ترسید. یکم ترسوه هنوز. هنوز جا نیفتاده. اسمش هم مینوه. اسم این یکی رباته مینوه. اوه این رفت روی این یکی نشست. اوه guys are stopping you from doing your job. That's not nice of you guys. They're working. They're employees of the city. اوه این آژیرش در اومد. نگاه کن خدمتکار بیچاره اومده بود غذا برسونه اومدن ترکوندنش. این اسمش لیندونه اون یکی مینو. ایول رد شد. نگاه این یکی بیچاره اون گوشه گیر کرده داره سعی میکنه در بیاد بقیه جلوشو گرفتن. این یکی هم اسمش لومینه این یکی ملیکاه این یکی اسمش نجیبه. خیلی نجیبه. اینم شبیه برج بتمن نشویل ها یه جورایی. های هپی هالووین. دوست دارم توی کامنت برامون بگین که به نظرتون اسم این رستوران ترجمه فارسیش چی میشه؟ من نگو دیگه بذار تو کامنت بگن. شاعر میگه مرد سوراخ توی دشمن دریا منم یه دختر دریا. چی میگی تو؟ حالا اومدیم رستوران اسپاندیویتس که دفعه قبلی من اومدم اینجا 11 سال پیش. هنوز مزه خرچنگاش زیر زبونم مونده. سال هاست که منتظرم دوباره بیام اتلانتا. گیر داده بود از صبح که باید برسیم که یه غذا دریایی که اینجا داره خیلی خوشمزه است. حتما باید برسیم تا 2 صبح هم تازه بازه. حالا امیدوارم کیفیتش رو حفظ کرده باشه تو این 11 سال. اینم قابلمه هم گذاشته اینجا ماهی ها رو بریزه توش. آره واو این غذامون رسید. مثل اینکه خیلی بیشتر از اون چیزی که تصور کردم بود و الان نفری یه دونه از این بشقابا قراره بخوریم. من نمیتونم. من گفتم دیگه حالا یه بار اومدیم اینجا دلی از غذا در بیاریم. من نمیدونستم قراره انقدر زیاد باشه. اینم هتل فکستنی ما در اتلانتا. ما چون امشب هتل تازه گرفتیم 2 ساعت قبل از اینکه برسیم هتل گرفتیم. واسه همه هتل‌های خوب که رفته بود
تنها هتلی که هم باجت فرندلی باشه و هم مثلا ترتمیز باشه و اینا سرچ کردیم موتل 6 رو آورد دیگه، یعنی اولین باره که داریم موتل 6 میمونیم. موتل 6 ها مراتب بعضیاشون خیلی خوبن، این یکی یه ذره فکستنی 3 تا بالش داره و در کل چیزی که خیلی برام عجیب بود این بود که به هر هتلی هم که زنگ می‌زدیم که ببینیم هتل فری پارکینگ داره یا نه میگفتن ندارن. حتی این هتل‌های مثل موتل 6 اینا که مثلا همشون معمولا فری پارکینگ دارن میگفتن از مثلا ریت حالا این هتل‌های ارزان‌تر 12-15 دلاره برای هر ماشین، اون هتل‌هایی که مثلا حالا یکم 3-4 ستاره به بالاتر $50 به بالا. اصلا خیلی عجیب بود. مثلا دیگه جایی می‌خواستیم پیدا کنیم که هم بتونیم ماشینمون رو بخوابونیم هم خودمون. آره خوبه، مثلا دیگه در این حد دیگه، در همون حدی که حالا تمیز باشه، در حد دیگه یه چند ساعت سرمون رو بذاریم زمین رو ادامه بدیم. آره صبح زود بعد حرکت کنیم. در ضمن اینجا رو هم برای یه شب گرفتیم $115 و به علاوه $12 پارکینگ مثلا 130. آره ولی خب جالبه دیگه، خیلی گرونتر از هتلایی بود که توی تگزاس گرفتیم. تو آستین که شبی $70 گرفتیم، چقدر خوب بود. تو اتلانتا انتظار نداشتم گرون باشه، ولی خب ما هم خیلی دیگه دقیقه 90 گرفتیم اینا. صبح پا شدیم دوباره وسایل رو ریختیم تو ماشین و زدیم را که بریم اتلانتا رو بگردیم. اینجا پیدمونت پارک، همون جایی که دیشب بودیم و خیلی حالا هوای بعضی از باراش زنده و وایب خوبی داشت. ساختمونای میدتاون رو داریم می‌بینیم. دیشب اونجا داشتیم راه می‌رفتیم. اینجا مثل که دارن توی پارک برنامه میذارن، می‌بینی استیج گذاشتن و دور تا دورش دستشویی آوردن، از اینکه از زیباها گذاشتن سایه‌گو. آره یه خبرایی هست، نگاه یه فستیوال مجانی ظاهرا استیجش هم زدن. حالا یه سرچ کردیم فهمیدیم امروز برنامه We Walk with Hope برای حمایت از افرادی که دارن با سرطان مبارزه میکنن و عکس خیلی‌ها رو زده اینجا، حالا یا خود افراد و یا اون کسایی که احتمالاً یه مقدار اهدا کردن. از اسکایلاین میدتاون اتلانتا. اتلانتا هم چند تا محله داره که برج آسمون خراش داره، این یکی مربوط به میدتاونه، تازه این داونتاونش نیست. حالا اومدیم منطقه داونتاون، اینجا کلی از جاذبه‌های شهر کنار همه. آکواریوم جورجیا رو می‌بینیم که بزرگترین آکواریوم آمریکاست. مدت زیادی بزرگترین آکواریوم دنیا بوده، ولی بعداً آکواریوم سنگاپور و الان آکواریوم چین جفتشون رکورد اینجا رو زدن، ولی هنوز بزرگترین توی آمریکا. ویژگی خیلی جالبش نهنگ بزرگیه که توی خود آکواریوم نگهداری می‌کنن. نهنگ بلوگا. ورودیش نفری $60. ما به خاطر اینکه امروز می‌خوایم بریم سمت ساوانا وقت نمی‌کنیم بریم. من خودم 11 سال پیش که برای کنفرانس اومده بودم، به عنوان یکی از برنامه‌های کنفرانس ریسپشن رو بردنمون توی این آکواریوم. خیلی واقعا خاطره خوبی بود، چون اولین کنفرانس هم بود و با همه ایرانی‌ها داشتیم این کنفرانس رو میگشتیم و میچرخیدیم و حال می‌کردیم و آشنا می‌شدیم. همینجا کوکاکولا رو داریم که قراره در ادامه بریم ببینیم. پارک المپیک سنتنیال پارک با چشم‌انداز به ساختمان‌های مرکز شهر. حالا مثل همیشه میخوام یکم راجع به داستانای این شهر و این ایالت براتون توضیح بدم. اینجا به خصوص خیلی برای من داستان هم غم انگیز هم الهام بخشی داره که مطمئنم برای شما هم جالبه. همونطور که گفته بودم اول ویدیو، اینجا به عنوان مرکز قدرت اقتصادی سیاه‌پوستای آمریکا شناخته میشه و بیشترین میلیونرهای سیاه‌پوست رو توی کل آمریکا داره و اینکه طبقه متوسط و متوسط رو به بالای سیاه‌پوستای اینجا هم خیلی درصد بالایی از جامعه
جامعهشون رو تشکیل میده و از اکثر جای دیگه آمریکا شرایط زندگی خیلی بهتری دارن. و حالا اصلا چجوری این ایالت و این شهر به این شرایط رسید؟ همونطور که گفته بودم جورجیا جزء 13 تا ایالت اولیه آمریکا بود زمانی که تأسیس شد. اینجا یکی از جاهایی بود که بردهداری دیگه خیلی باب بود و مرسوم بود و تعداد برده‌ها خیلی زیاد بودن و به خاطر همینم زمانی که جنگ داخلی آمریکا شکل گرفت که یه سری ایالت‌ها برای اینکه نذارن بردهداری ممنوع بشه می‌خواستن کشور جدا تشکیل بدن، جورجیا هم تو دسته همون ایالت‌هایی بود که داشتن می‌جنگیدن که حق بردهداری خودشونو بتونن نگه دارن. حالا این جنرال شرمن کسی بوده که داشته برای حفظ اتحاد آمریکا میگشته، حمله می‌کرده به تمام اون شهرها و جوامعی که دنبال جدایی بودن و مثلا سر جاشون میشوندتشون که نذاره اونا بخوان که یک کشور جدا تشکیل بدن. همین جنرال شرمن حمله میکنه به اتلانتا و آتیشش میزنه، اینجا رو با خاک یکسان میکنه. اواخر قرن 19 شهر اتلانتا هیچی دیگه ازش نمیمونه. میگن که بجز بیمارستانا و کلیساها و تعداد معدودی از ساختمان‌های دیگه تمام شهر رو توی این آتیش میسوزونه. و از این طریق اون کسایی که توی اتلانتا بودن و دنبال جدایی ایالات کنفدرات آمریکا از بقیه آمریکا بودن، خیلی هاشون توی این شهر شکست میخورن و از بین میرن و امکاناتشون از بین میره. و یکی از اتفاقای خیلی وحشتناک دوران جنگ داخلی آمریکا بوده، ولی در این حال به پایان جنگ و حفظ اتحاد آمریکا کمک کرده. خلاصه بعد از این که این جنگ تموم میشه دیگه چیزی از این شهری که الان میبینین، که البته اون موقع کلا یه شکل دیگه بوده، نمونده بوده. این شهر رو باید کلا میومدن از نو میساختن. و حالا در نظر بگیرید که دقیقاً همون موقع سیاه‌پوستا آزاد شده بودن و دیگه بردگی به پایان رسیده بود و دنبال موقعیت‌های شغلی بودن. اینجا به خاطر اینکه از نو داشتن میساختنش و کلی بودجه از این ور اون ور اومده بوده برای بازسازی این شهر، خب خیلی از این افراد موقعیت کاری توی این شهر پیدا کردن که از نو بسازنش و رشد و نمو بهش بدن. با وجود اینکه بعد از پایان بردگی توی آمریکا همچنان حداقل تا 80 سال بعدش تبعیض نژادی و تفکیک نژادی توی این کشور خیلی زیاد بوده و تا سال 1960 خورده‌ای برطرف نمیشه، این شهر اتلانتا یه ذره متمایز بوده از بقیه جاها. سیاه‌پوستا توی این شهر تبعیض کمتری داشتن به خاطر اینکه اومده بودن که یه شهر تخریب شده رو از نو بسازن، موقعیت‌های کاری خوبی پیدا کردن، جامعه قوی پیدا کردن و از دل همون جوامع موقعیت‌های رشد دیگه هم پیدا شد که قابل مقایسه بود با حالا سفیدپوستا تو بقیه جای آمریکا. مثلا اینجا خیلی راحت‌تر میتونستن تحصیل کنن، پزشک بشن، وکیل بشن. به مرور زمان مراکز تحصیل خوبی اینجا تأسیس شد که اکثرشون از همون جوامع سیاه‌پوست بودن. به خاطر همین با وجود اینکه هنوز تفکیک و تبعیض نژادی توی کل آمریکا وجود داشت، اینجا یه ذره شدتش کمتر بود، نه که وجود نداشته باشه. و همین تبعیض و تفکیک نژادی کمتر باعث شد که اتلانتا یه جورایی 80 تا 100 سال از بقیه آمریکا جلوتر بیفته از لحاظ فرصت‌های پیشرفت تاریخی جوامع سیاه‌پوست. به خاطر همین هم هست که اینجا تونستن که اینقدر رشد پیدا کنن، خیلی بهتر از جاهای دیگه آمریکا موقعیت اجتماعی خوبی پیدا کنن. دیگه این داستان و این پیشرفت‌ها به جایی رسید که افراد بزرگ و تاثیرگذاری مثل مارتین لوتر کینگ که رهبر سیویل رایتس اکت آمریکا بود که به تفکیک و تبعیض نژادی از نظر قانونی پایان داد، خیلی افراد سیاه‌پوست تاثیرگذار دیگه از همین شهر برخاستن. و حالا خیلی از افراد دیگه سیاه‌پوستای دیگه هم که تو جای دیگه آمریکا موفق می‌شدن برای اینکه بتونن حالا شرایط زندگی بهتری داشته باشن و توی جامعه سیاه‌پوست قوی‌تری زندگی کنن، باز اونا میومدن اینجا. و در نهایت به مرور زمان این شهر میرسه به جایی که الان هست و لقب مرکز قدرت اقتصادی سیاه‌پوستا رو از آن خودش میکنه. و چقدر این داستان الهام بخشه، چقدر منو به شخص تحت تاثیر قرار داده که وقتی نگاه میکنی میبینی توی یه شهر که سیاه‌پوستا تفکیک و تبعیض کمتری نسبت بهشون بوده و عملاً 80 سال بیشتر فرصت داشتن نسبت به جاهای دیگه که جوامع خودشونو بالا بکشن و از لحاظ سطح اجتماعی برابر بشن با سفیدپوستا. این اتفاق افتاده و چقدر جایگاه اجتماعی بالایی دارن، در صورتی که توی بقیه آمریکا اینطور نیست. و دلیلش هم قشنگ مشخصه که تازه 2-3 نسله که اینا از بردگی و بعدش تبعیض و تفکیک نژادی خیلی شدید وارد شرایطی شدن که به نسبت فرصت‌های برابری دارن. کافی نبوده که بتونن از نظر اجتماعی به جایی برسن که حالا با سفیدپوستا برابر باشن و باعث شده که الان این موقعیت اجتماعی ضعیف‌تری داشته باشن به طور متوسط توی کشور. همچنین خب خیلی از ناامنی‌ها، خیلی از خلافکارا، خیلی از اتفاقای ناگوار از جوامع اونا میاد و این سوء تفاهم میشه که افراد فکر میکنن که حالا این به خاطر نژاده، در صورتی که مثال
مثال اتلانتا کاملا مثال نقض خیلی خوبیه برای این قضیه که اگه واقعا این دلایل تاریخی نبود، اگه انقدر تبعیض نبود، هیچ وقت این اختلاف‌ها و این تفاوت‌ها هم وجود نداشت توی جامعه. هم ناراحت کننده است، هم الهام بخشه، هم واقعا نکته خیلی مهمی و راجع به جامعه و حالا جامعه شناسی نشون میده. من حالا جامعه شناس نیستم ولی واقعا خب این یه مثالیه که آدم به چشم میتونه ببینه و آمار این شهر هم کاملا گویای این نکاتی است که من داشتم میگفتم. سلام. نوشین جونم دوباره بهمون ملحق شد، بریم با هم دیگه اتلانتا رو بگردیم. یه چیز جالب میخوام بگم راجع به این پارک المپیک. سال 1996 صدومین سالگرد المپیک تابستونه اومده توی شهر آتلانتای جورجیا و به مناسبت همین اومدن این پارک رو زدن که جایی باشه برای هنگ اوت کردن و دور همی و جمع شدن ویزیتورایی که از شهرها یا ایالت‌ها یا کشورهای دیگه میان که المپیک تابستونه رو ببینن بیان اینجا و به خاطر همینه که هم اسمشو گذاشتن پارک المپیک و هم ساین یا علامت المپیک رو گذاشتن اینجا. واقعا یه چیزی که برای من خیلی بارزه اینه که اتلانتا خیلی شهر زنده تر و باحال‌تری شده نسبت به 11 سال پیش که من اومدم. اون دفعه که اومدم احساس کردم که خیلی شهر سوت و کوریه و مثل الان خب خیلی ساختمان‌های کمتری داشت، طراحی و ساخت و سازش به زیبایی الان نبود. این دفعه که اومدم قشنگ می‌بینم که شهر خیلی تغییر کرده، خیلی زنده تر شده. نوشین میگفتش که اینجا یکی از بیشترین نرخ‌های مهاجرت رو داره، نه؟ آره، در روز 150 خانواده میان. فقط میرن از اینجا چون بالاخره یه جریان ورودی و خروجی است، ولی قطعا اینجا جز جاهاییه که خیلی واقعا مقصد جذابی شده برای مهاجرت و حتی خیلی از ایرانی‌ها هم اومدن اینجا. تأثیراتش هم مشخصه دیگه، شهر خیلی زنده تر شده و زیباتر شده. کلاً هم از نظر اقتصادی واقعا ایالت قویه، خیلی صنعت‌های مختلفی داره، از لحاظ هنر و فیلمسازی و اینا هم حتی بهش میگن هالیوود جنوب آمریکا. کلاً تبدیل شده به یه مقصد جذاب. آب و هواش هم که از اکثر جای آمریکا بهتر، حالا نه به خوبی کالیفرنیا ولی همچین بدک نیست. الان هم یه سرچ کردم فهمیدم تو همین 10-11 سال اخیر از اون موقع که من اومدم تا الان 65 تا از ساختمان‌های بزرگ، اکثرشون همین آسمون خراشا، تو این مدت ساخته شدن. وقتی اومدم قشنگ خودم حسش کردم و الان سرچ کردم کاملا تایید شد این قضیه. و حالا بریم سوار این چرخ و فلک بزرگ شهر بشیم به اسم اسکای ویو. نفری $19.5 و دیگه از بالا میتونیم شهر رو ببینیم. بریم بالای چرخ فلک شهر رو از بالا ببینیم. Thank you. داریم یه تکونایی میخوریم بعد میشه میگه که وحشت کردم، میگم فقط خودت وحشت. نه من خوبم. آره بابا این چیزا وحشت نمیکنه. آره بابا. این ساختمونم خیلی طراحی قشنگی داره، این از جای مختلف شهر دیدمش. مال بانک ترویسته. جالبه دیگه راجع به این ایالت اینه که بهش میگن پیچ استیت یا ایالت هلو. برای همینم اونجا هلو نقاشی کردن روی اون ساختمونه، به خاطر اینه که هلوهای این ایالت فوق العاده شیرین و خوش‌طعمه. حالا از کجا گیر بیاریم بخوریم؟ نمیدونم. تو که یه دونه داری عزیزم. مال این ایالت نیستون، مال یه ایالت دیگه است. ملت هنوز با تیپ هالووینی دارن میگردن. کسی دوست نداره هالووین تموم شه. دوست منم. آره. یکی خسته مسیر رو جاده، وگرنه منم همینجوری لباسم تنم بود. نمیشه شستش توی این سفر جاده ایمون. حالا برگشتیم توی این پارک المپیک و با یکی از دوستای عزیزم بعد 11 سال دارم ملاقات میکنم. مل دوست عزیز من 11 سال پیش اومده بودم اتلانتا که توی کاوچ سرفینگ بهم پیشنهاد داد میزبانم بشه. اتاق پرایوت، ماشین، نمیدونم همه چی در اختیارم گذاشت. رستوران منو برد. خیلی آدمه با محبت و دست و دلبازی. الان خیلی خوشحالم که بعد 11 سال دوباره داریم با هم ملاقات میکنیم. You want to say hi to our subscribers? Hello everyone. From Atlanta, Georgia. Yeah, you can tell them how you love fishing. Oh yeah, so when he visited me, it was kind of like a cultural exchange. So one of the things he did was prepare Fissenjune for me, the sour version. Correct? Yeah. It was absolutely amazing. I love Fissenjune. It's one of my favorite It was things. sour and sweet, right? He The always sour makes one. it sour sweet.
he was so kind to me during my stay that I said, okay, how can I at least do something in exchange? And he said, cook me some Persian food. And I was like, okay, I'll make some fish and June. It was nothing compared to, you know, everything you did for me, but he kept texting me until weeks later saying I'm having some of your fish and June. Yes, it was excellent. And my friends loved it as well. I shared it with others. Oh my god. دیگه الان دوباره داریم با هم ملاقات میکنیم و میریم یکم دیگه اتلانتا رو بگردیم. Alright, let's go buddy. Let's go have some lunch. Yes. پیش به سوی زادگاه کوکاکولا. وای چقدر اینجا درخت قشنگ شد. نگاه کن. قرمز، نارنجی، زرد، سبز، فوق‌العاده است. رسیدیم به ساختمونی که اولین بار نوشابه کوکاکولا که انقدر بین خیلی‌ها محبوبه اختراع شده. جالبه بدونین که کوکاکولا از اول یه نوشابه به این شکل امروزی نبوده، به عنوان یه داروی آرام بخش توی فارمسی ها یا داروخونه ها شروع کرده به پخش شدن و توش هم کوکائین داشته هم الکل و به خاطر اینکه بعدها الکل ممنوع میشه توی آمریکا میان این قسمت الکل و کوکائینش رو حذف میکنن و همچنین میفهمن که کوکائین خودش خیلی اعتیاد آوره، در حالی که خود کوکاکولا قرار بوده که هم استرس و افسردگی رو کم بکنه هم اعتیاد به مورفین رو کم بکنه و از بین ببره، ولی اینطوری نبود و فهمیدن که کوکائین خودش هم یه ماده خطرناک هستش، سمی هستش و برای همین کوکائین هم از کوکاکولا حذف شد و شد به این شکلی که الان هستش. اسم اولش هم کوکا بوده، کوکاکولا، بعدها کولا رو هم بهش اضافه کردن که دیگه پرشکر و خیلی هم ناسالم‌تر شد. حالا بریم با هم این نوشیدنی پرشکری که خود من اصلا الان چند سال لب بهش نزدم و اصلا به نظر من سالم نیستش و حسابی هم چاقمون میکنه ببینیم. ولی خدای عجب تبلیغ بدی بودن برای کوکاکولا، اما میدونم که خیلیاتون دوست داریم، برای همین دوست دارم که خودمونم بریم راجبش ببینیم و ببینیم قضیه چیه دیگه. منم یه زمانی به هر حال میخوردم ولی گازشو خالی میکردم بعد. خب اینم قیمت بلیط‌ها نفری $26. توی این موزه میتونی طعم 200 نوع مختلف کوکاکولا مربوط به کشورهای مختلف رو بچشی. میگن که کوکاکولا توی هر کشوری میاد با ذائقه آدمای اون کشور خودش یکم تغییر میده که فروشش توی اون کشور بیشتر بشه و همین یه تفاوت طعمی ایجاد کرده که توی این موزه میتونیم ببینیم واقعا چقدر این تفاوت‌ها هست. این الان روش نوشته تاشکند ازبکستان. چه طرح زیبایی هم روش گذاشته. Welcome, come on in all the way down. Welcome to our loft. We have our oldest artifact here. This Coca-Cola ceramic dispenser is from 1896. This dispenser is 129 years old. Fun fact, this dispenser is 10 years younger than Coca-Cola. Coca-Cola is 139 years old from 1886. But this dispenser here is 129 years old from 1896. And then we have this Coca-Cola radio with the clock with the polar bear. In our left-hand corner here, you'll find these Coca-Cola pants. These pants are from 1972. And then we have this Coca-Cola circus here from 1928. And then over here in this corner, whatever our exit sign is, you'll find this poster of the poster of the polar bear. This is our official poster from the 1993 جشن بهاران. توی این موزه همینجوری سیر تکامل تاریخی کوکاکولا و اینکه چجوری به تدریج اومدن عوضش کردن، آزمایش‌های مختلف انجام دادن، رسیپی‌های جدید گذاشتن تا آخر رسیده به اون چیز امروزی. میگه یه زمانی همه افتاده بودن دنبال این رسیپی سری کوکاکولا، همه تو کفش بودن که پیداش کنن. حفاظت شده ترین سر تاریخ آمریکا. جالبش اینه که سازندش خودش داروساز بوده و اینا تمام داروهایی هستش که خودش درست کرده تا اینکه میرسه به این محلول کوکاکولا که اولش حاوی الکل و کوکائین بوده. انقدر همه دنبالش بودن که آخرش یه گروه سرمایه گذار تو سال 1919 رسیپی رو میخرن و تبدیل میکنن به یه شرکت جدید. مال نیویورک سیتی بودن.
مسکات اینجا خرس قطبیه. یه ساعتایی میاد بیرون میتونیم ببینیمش. ما الان چون ساعت 3 هست دیگه این فرصت رو نداریم، ولی اینم هست. خیلی جالبه این شکل و قیافه‌ای که امروزه همه برای بابا نوئل میشناسن، اینو در واقع کوکاکولا اختراع کرده. یعنی مفهوم بابا نوئل قبلش بوده ها، ولی اصلا به این شکل نبوده، اینقدر بزرگ نبوده توی فرهنگ مسیحی. کوکاکولا میاد برای تبلیغات خودش این ظاهر سفید و قرمز رو طراحی میکنه که یه تبلیغاتی بشه و انقدر وایرال میشه که یکی از موفق ترین استراتژی‌های تبلیغاتی بوده که تا حالا تو تاریخ اتفاق افتاده. در این حد که الان شده بخشی از فرهنگ کریسمس و نماد مسیحیت. من میتونست این صدای من نبود، صدای این بود. آروغ زد. 5 سنت مینداختی این تو بهت نوشابه میده. آروغ هم میزنه؟ این قسمت موزه تعلق داره به حس بویایی، جنبه بویایی نوشیدنی. بوی چی میده؟ این بوی وانیل میده، ولی این از همش بویش خوشبوتر بود. نفهمیدم چی میوه انگار. بیشتر احساس میکنم اومدیم ادکلون تست میکنیم. میگن که این آقا آسا چندلر میومده از طریق حس بویایی این دستور ساخت و طراحی میکرده. اوه چقدر بوهای مختلف. این چی بوی ها؟ بوی لیمو، بوی زنجبیل. هر کدومش نوشته که تو کدوم نوشیدنی استفاده شده. این یه بوی گلگلیه که توی این دو مدل از نوشیدنی فانتای کولیتا و فیوستی استفاده شده. بوی روز میداد. این یکی بوی عطر یاسمنه که توی جزمین گرین تی و اینا استفاده میشه. من این یکی رو خیلی دوست داشتم. یادم نیست فارسیش چی میشه، اسپرمنت، ولی خیلی بوش خوبه. می اومدیم یه بازیش اینجوریه که میگه هر کدوم از اینا رو فشار بدیم بعد بو بکنیم و حدس بزنیم که چه بویه. حالا همه حدساشون رو زدن. یکی گفت ونیل. مارشملو بود، هیچ کی درست حدس نزده بود. حالا میگه A2 رو بو کنیم، باید انگشتامون رو بذاریم توش تا بوش در بیاد. حالا بو کن. حسین بخوری نشی عزیزم. شکلات. چه باحال. چقدر شبیه فرش ایرانیه. بالاخره اومدیم اتاق تیستینگ اصلیش از تمام کشورها و طعم‌های مختلف. دیگه اگه میخوای کاپ تیستینگش رو بخری $6، ولی همینجوری میتونی از همین کاپای معمولی بگیری. در واقع یه نوع سووینیره یا سوغاتی. سوغاتی میتونی بگیری. کوکاکولا نیستش، طعمای مختلفیه که خب کوکاکولا زده. آره آخه همه اینا مال همون شرکته، میبینی؟ با اون که به اسم برندهای دیگه است ولی مال همون کوکاکولاست. مال اوگانداست، این مال شمال آمریکا، شمال آمریکا، رومانیا و شمال آمریکا. همه اوگانداش نوشته اگزاتیک، از میوه های استوایی آفریقایی. Guys, we started with the second one. We have to go to the first one first. This one's really delicious. Which one? Uganda one. Uganda? Yeah. یونانش آناناسیه. کاستاریکاش کولیتا که یعنی دوم. این چی بود اینو دوست داشتی؟ بلوبری انار؟ آره خیلی خوب بود. این نه اینو خوردم، اونو نخوردم. یکی مزه شربتی نمیده اصلا دوست ندارم. ونزوئلا رو ببینیم. کدوم اناریه بد بود؟ آره. ونزوئلاش خوبه. حالا بریم برای هند. هنده اسپایسیه، قشنگ کنده. چه باحال. این یکی مال زیمبابوه است و طعمش یکم ترشه. این یکی مال آلمانه، خیلی خوشم نمیاد. یک کوچولو مزه سیب میده و یک کوچولو هم ترشه، ولی در کل بیشتر مزه آب میده. این مکزیکش عالیه. این طعم خامایکا رو داره که خودش نوشیدنی معروفیه تو مکزیک. این هم شد نیو فیوریت من. اینو خیلی خوشم اومد. از این خیلی خوشم. مکس میشاره. این چینیه چطور بود؟ مزه زغال سوخته؟ راست میگه خیلی باحاله. مزه زغال سوخته میده. اون به عنوان چیز منفی گفتش، من به عنوان چیز مثبت قشنگ طعم دودی میده. This was it's like smoke. Tastes like smoke. Did you like it?
it. Did you like it? Really? Nice. این مزه باربیکیو قشنگ میده. نوشیدنی چینیشون خیلی خوبه، من دوست دارم. آقا این انقدر نوشیدنی چینیش خوش‌طعمه و مزه زغاله حالا سوخته یا مثلا باربیکیو میده که مثلا میگه بعد گوش برداریم بریزیم روش کباب کنیم. گوشت توش بخوابونیم. آره دیگه گوشت توش بخوابونیم، گوشت دودی درست میشه. عالیه. ماهی دودی هم حتی میشه. فوق‌العاده خوشمزه است. واقعا این چینیش، مکزیکیش و زیمبابوهش من سه تا منم این سه تا رو خوشم. زیمبابوهش حالت ترش مزه داشت، مکزیکی و چینیش که خیلی خوب بود. عالی بود. این اندونزیش هم من خیلی دوست داشتم. طعم عسلشو خیلی همه رو برمی‌دارم. خیلی شدید و طبیعی میتونی من پر کردم ببرم. آره واقعا باید توگو بگیریم اینو ببریم اندونزیا رو. ببینم نگاه کن چقدر تلخ بود یکی. از همه بدتر این نوشیدنی ایتالیاش بودش، خیلی تلخ بود، اصلا تلخ مزه ها، من اصلا نمیتونم بخورم. ببین از صورت چه شکلی میشه. از دوا میده. همه ایتالیایی ها میره دور. خیلی بد بود، افتضاح بود. I can't see why. That's disgusting. واقعا جالبه ها، چندین نفر اومدن خوردن ما نتونستیم قیافه‌هاشون رو بگیریم که چقدر بعدشون اومد از این نوشیدنی ایتالیایی. این دوتا از این 7-8 نفر که جلوی ما اومدن این امتحان کردن جزو تنها آدمی بودن که خوششون اومد، اونقدی براشون بد نبود. اینم من خیلی دوست داشتم. اسمش جینجر بیر بود. البته آبجوی واقعی نیست، الکل نداره، ولی چون اسمش جینجر بیره میزنم به سلامتی شما. Cheers. I want to see your face. One to 10, how bad it is? این بر تازه فهمیدیم یه قسمت دیگه هم داره به اسم فری استایل. میتونی هرچی خاصی از تو این دستگاه انتخاب کنی و برداری قاطی کنی. این آپشن کم کالری داره. در انتهای برنامه میرسیم به سوغاتی فروشیش طبق معمول و انواع و اقسام سوغاتی‌های مربوط به کوکاکولا رو اینجا میشه پیدا کرد. حسین خیلی دوست داشت که این پولار بره کوکاکولا رو ببینه، خرس قطبی قطبیشو براش آوردن. حسین تقدیم با عشق. اینم نمونه ای از آب و هوای اینجا. ببین از چه هوای خوبی یک مرتبه منتقل شدیم به بازم یه هوای خوبه. بارون. آره اینم بارونش قشنگه، فقط ما آماده نبودیم، الان خیس و خالی میشیم. من آماده شدم، حالا تو کوتاه میریم برای غذا. اسم خیابونش هم گذاشتن درخت هلو، پیچ تری. من فکر کنم واقعا درخت هلو هم هستن همش. نه که خیلی هلو شناسم اما همونطور که میدونیم ما توی سفرمون اکثرا دوست داریم غذاهای محلی بخوریم، مثلا خب چون کالیفرنیا هم زندگی میکنیم غذاهای ایرانی به اندازه کافی میخوریم. منتها توی آتلانتا یکی از غذاهای ایرانی که خیلی تعریفشو کردن به اسم رستوران دلبر گفتن که حتما میری اونجا بعد امتحان کنی. دیگه ما گفتیم که خب دیگه دیشبا که رفتیم یه رستوران غذا دریایی و غذاهای دریایی اینجا چون خیلی معروفه دیگه اونو خوردیم. امروز دیگه قبل از اینکه بریم سمت شهر بعدی بریم این غذای آخرمون رو توی دلبر امتحان بکنیم و ببینیم غذاش آیا واقعا اونطور که اینقدر معروف شده خوب هست یا نه. یه چیز جالب راجع به اینجا باید بدونید اینه که اینجا رستورانیه که میشلین برده
و ببینید چقدر داخلش قشنگه. از طعم غذاش هم که خب خیلی تعریف کنن و امیدواریم که بتونیم اونر یا صاحب این رستوران رو هم ببینیم که یک ایرانی به اسم فارس. این حتی روی جعبه هاشون هم نوشته نوش جان. اولش برامون دستمالم آورد، روش آب جوش ریخت. چه خبره؟ به به. Is it hot or is it okay? Alright. نسوزی عشقم. از تو فقط یه دونه داریم. چقدر خوبه. اینجا رو ببینه این نوشیدنیشو نوشته لانگ لیف د شاه. خیلی جالبه. سعودی مانی، پول سعودی. ماجیک کارپت، فرش جادویی. به به. اولش هم برامون یه سری نون پنیر سبزی آورده. به چه کردن. این مزه هامون رسید. کشک بادمجون و نوشیدنی لانگ لیف د شاه گرفت. آره یه حالت ویسکی اولد فشنه ولی اسمش لانگ لیف د شاه بود. ببینیم مزهش چیه. اینجا برامون اولویه بندری آورده که با سمن درست میشه، با ماهی سمن. آره. اینجا زیتون پرورده داریم. اونم درینک. What was your drink? Saudi money. Saudi money. Cheers. غذاهامون هم رسید. هم تهچین گوشت گرفتیم، کوبیده، گردن، چنجه، سالاد نیمه شیرازی، سیب زمینی زعتر. جمعشون جمعه دیگه. بون اپتیت. نوش جان. رسیدیم به قسمت خوب ماجرا. دسر ایرانی، مثلا زعفرانی و باقلوا. اینم که اصلا نوش جونتون. من که اصلا نمیتونم. داشتیم برای دوستمون مل توضیح میدادیم نوش جان چیه، بعد دیدیم اینجا ترجمهش برامون نوشته May it nourish your soul. خب از این دوستامون خدافظی کردیم، راه افتادیم که بریم سمت مقصد بعدی، ساوانا. آره حالا خواستم بگم که غذاها واقعا عالی بود، اما بخوام یه دونه از هر غذا رو بهتون معرفی کنم که یعنی از قسمت اپتایزر و دسر و غذای اصلی که اگه اومدین بخواین امتحان کنین، غذای اپتایزرش به نظرم کشک بادمجونش رتبه 1 رو میگیره از من و برای غذای اصلی چنجش فوق‌العاده خوب بود. من تا حالا چنجه به این نرمی و خوبی نخورده بودم. برای دسرش هم پستاچیو لاوا کیک، یعنی لاوا کیک پسته‌ایش بی‌نظیر بود. خب نظر تو چه؟ واقعا غذاش خوب بود، یعنی اصلا سبک غذاش هم غذای کاملا ایرانی بود، هم یه ذره اصلا با ذائقه غیر ایرانی ها هم جورش کرده بودن و در کل خیلی چیز خوبی بود. تازه این دوست ما مل همینجوری داشت میخورد و با لذت میگفت وای چقدر خوبه چقدر خوبه. آره دیگه انقدر موندش غذاها، گفتیم تو ببر، انقدر کیف کردی که ما دوست داریم تو کیف کنی. 11,000 تا ریویو داشت رستورانش روی گوگل و رنک 4.9 از 5، یعنی یکی از خفن ترین رستورانی که از 11,000 نفر بتونه رنک 4.9 بگیره. آره منم وقتی اینو دیدم گفتم اصلا اینو حتما بریم. با اون که همونطور که نیکا گفت ما معمولا سعی می‌کنیم هر جایی که میریم غذای محلی اونجا رو بخوریم. رستوران دلبر رو انقدر که دیگه همه پیشنهاد دادن و انقدر دیدیم ریویوش خفنه و خود مل گفتش که این خیلی معروفه توی اتلانتا و در دیگه شده بخشی از شخصیت این شهر. من گفتم خب پس دیگه یه جورایی شده غذای لوکال اتلانتا. منم از کالیفرنیا به من میگفت میری اونجا دلبر بریا. آره خلاصه دمشون گرم. حالا ببینین کجا اومدیم. در راستای برنامه‌های ایرانی و غذای ایرانی و جامعه ایرانی رسیدیم به مجسمه کوروش کبیر در شهر اتلانتا. فکر کن وسط این پارک الان اومدیم. این پارک توی میدتاون که البته اینجا کلا محوطه موزه میلنیوم گیت با این دریاچه زیبای کنارش و این مجسمه زیباترش. لامصب الانم بارونیه، اینجا رو آب گرفته، ولی من میخوام برم یه جوری برستم جلوش که بتونم از اون جلو براتون فیلم بگیرم. این میبینید تو دست راستش منشور کوروشه، این ورم که یه شمشیر خیلی بزرگه. درست پشت مجسمه کوروش خود این میلنیوم گیته که اسم خود موزه و پارک هم از همین دروازه اومده که به سبک دروازه ها و کمانای نصرت رومی هست که حالا معروف ترینش توی پاریس به اسم طاق نصرت که میشناسیم. ولی اینی که اینجاست به نماد پیشرفت های مسالمت آمیز حقوق بشر ساخته شده و به خاطر همینم مهمترین نماد حقوق بشر تاریخ که کوروش کبیر باشه رو دقیقاً گذاشتن جلوش با منشور کوروش که اینجاست. و من واقعا به عنوان یه ایرانی افتخار میکنم که مهمترین نماد حقوق بشر تاریخ کوروش کبیره
ایران زمین خودمونه. قبلا هم توی ولاگ گفتم که اتلانتا چون بستر پیشرفت‌های حقوق بشری بوده و مارتین لوتر کینگ هم از اینجا بوده، حقوق شهروندی آمریکا از اینجا شروع شده و به خاطر همین اومدن پارک و موزه حقوق بشر اینجا ساختن و مهمترین نمادی که اینجا قرار دادن کوروش کویر ایرانیه. حالا جالب، ما الان برای اینکه این مجسمه رو بتونیم ببینیم برگشتیم اومدیم میدتاون، با اون که داونتاون بودیم مسیرمون هم به سمت جنوبه. اینو واقعا نمیشد ندید و از این شهر رفت، هرچند که خیلی چیزای اتلانتا هست که ما هنوز ندیدیم. یعنی من واقعا ناراحتم که وقتمون توی اتلانتا کم بود. من 11 سال پیش که اومدم واقعا اینجا رو به عنوان یه شهری که فعالیت‌های زیادی نداره، حوصله آدم سر میره، تو ذهنم جا موند. این سری که اومدم دیدم چقدر عوض شده. واقعا اتلانتا شهر باحالی شده و تازه کلی فعالیت‌های دیگه است که دوستامون پیشنهاد داده بودن که ما اصلا نرسیدیم بریم و احساس می‌کنم حداقل یه 2 روز دیگه توی این شهر لازم داشتیم. حالا دیگه باز خوب حداقل اومدیم مجسمه کوروش رو دیدیم، ولی چند تا از جایی که نشد ببینیم، یکی باکهد ویلجه که یه حالت شهرک مالتور خیلی لوکسه که دوستام گفتن که خوبه برین لابلای رستورانا و فروشگاهاش قدم بزنین، زندگی شهری رو ببینید. ضمن این رستوران دلبرم که رفته بودیم یه شعبه اونجا داره، میگن که اون شعبهش حتی از اینم قشنگتر و کاملتره. محله ویرجینیا هایلندز و باراشو خیلی پیشنهاد دادن که بریم سر بزنیم. دیگه آکواریوم جورجیا رو نشد ببینیم، بزرگترین آکواریوم آمریکا که اونم دوست داشتم تو این سفر دوباره ببینم و نشد. و همچنین بوتانیکال گاردنش هم جزء بوتانیکال گاردنای خیلی زیبای آمریکاست که حالا دفعه بعدی اومدیم آتلانتا، اونم خیلی دوست داریم ببینیم. و خیلی هم دوست داشتم که بریم یه سری محله‌های ایرانی رو هم ببینیم. خب همینطور که مشخصه خیلی جامعه ایرانی‌ها اینجا رشد کرده تو این مدت، آثارش هم که در سر تا سر شهر دیده میشه، من جمله همین مجسمه کوروش. قطعا اگه جامعه ایرانیای اینجا نبود، شاید اون آشنایی و قدرشناسی لازمی که از کوروش به عنوان نماد حقوق بشر الان اینجا میشه به این اندازه نبود. برام جالب بود که بیشتر بتونیم توی اون جامعه هم باشیم و محله‌هاشون رو ببینیم و با خودشون هم یکم گپ بزنیم بیشتر راجع به زندگی توی اتلانتا. امیدوارم که موقع جام جهانی دوباره به این شهر هم سر بزنیم، چون یکی از شهرهای میزبان جام جهانی هم هست. منتظر باشین که اون موقع بیشتر با شهر آتلانتا آشنا بشیم. حالا دیگه سوار ماشین میشیم و میریم سمت شهر ساوانا، اون یکی شهر باحال ایالت جورجیا. بالاخره رسیدیم به شهر ساوانا. ساعت 12 شب. اینجا هم هتل هالیدی اینه که اینجا گرفتیم. اینجا رو هم همین چند ساعت پیش نیکا گرفت فرامون تو راه که داشتیم میومدیم. چند شد؟ $130 شدش. ولی خب باحالیش اینه که دقیقاً وسط مرکز شهره و از طبقه بالا هم رو به رودخونه است، استخرم داره. خیلی جاش خفنه. همین الان اومدیم، من آدرس هتل رو نزده بودم، زده بودم ساوانای خالی. بعد که رسیدیم گفتم ای بابا آدرس رو یادم رفت بزنم. دیدم رسیدیم به بهترین جای شهر و بغل یه ساختمون خفنش و اینا. گفتم ای بابا هتلمون اینجا نیست. بعد زنگ دیدم همین بغله. فهمیدم که خیلی جامون خوبه. اینجا هتل ما حتی پارکینگ نداره، برای همین باید پارکینگ نزدیک هتل پارک بکنیم که مثلا حدود $15 شده. خب بریم اتاقم ببینیم. خیلی مرتبه، ریویوهای بالایی داشت. آره. لیت چک اوت هم تا ساعت 1 بهمون داد مجانی، صبحونه هم تا ساعت 9:30 داره. بیاش به شهره. ببینم. بس سیتی هال هم این سر دارم میبینم، ولی فکر نمی‌کنم تو بتونی فیلمشو بگیری. آره صبح میریم سیتی هال رو با هم میبینیم. روفتاپش هم استخر داره رو به رودخونه. جدی میگی؟ چه خوب. اونم پس صبح میریم میبینیم. از هتل چک اوت کردیم بریم که این ساوانای زیبا رو هم ببینیم که انقدر ازش تعریف کرده بودن. ولی گفتیم قبلش بریم پشت بوم هتل که از اینجا یه منظره خیلی خوب داره به رودخونه اصلی شهر. اینم از شهر ساوانا. اونجا ساختمون سیتی هاله که گفتم دیشب اومدیم رسیدیم بهش، بعد فهمیدیم که آدرس هتل رو نزده بودم، دقیقاً بغلش بودیم. خیلی اینجا منظرش قشنگه.
دیگه حالا امروز هم دوباره روز کاریه، آخر هفتهمون تموم شد. هتل هم تحویل دادیم، هنوز توی لابی هتل نشستم دارم کار میکنم دیگه تا ساعت 4 تمومش کنیم و بزنیم بریم این شهر رو بگردیم و بریم سمت فلوریدا که دیگه آخرین ایالت این مسیرمونه. 3 hours later. بالاخره بعد از ظهر شد و اومدیم که چند ساعتی این شهر رو بگردیم. حالا میخوام کامل راجع بهش برای شما هم توضیح بدم. فعلا این پل رو ببینین بغل این رودخونه، همین منظره که از بالا داشتیم میدیدیم. حالا اومدیم پایین. این هم از این پلای عشاقه که زوجا میان قفل میبندن. میبینی چه خیابونای سنگ فرشی داره؟ خیلی قدیمیه این شهره. این جایی که اول اومدیم اسمش ریور استریت، خیابون کنار رودخونه‌شه. یکی از جای خیلی زنده و محبوب شهره که پر رفت و آمده. این شهر ساوانا قدیمی ترین شهر برنامه ریزی شده کل کشور آمریکاست. منظور از برنامه ریزی شده چیه؟ معنیش اینه که بقیه شهرهای آمریکا که از اینجا قدیمی ترن، مثلا شهر بوستون، اونا هیچ کدومشون به قصد اینکه یه شهر بسازن ساخته نشدن. اونا یه سری آدم اومده خونه ساخته، سکونتگاه ساخته، محله ساختن، بعد مدتی رشد کرد و خود به خود تبدیل شده به شهر. یعنی اول آدما اومدن اونجا ساکن شدن، بعدن شهریت پیدا کرده. در ضمن اینجا اولین پایتخت ایالت جورجیا بوده. قبل از اینکه اتلانتا رو بکنن پایتخت، اینجا پایتخت حتی کالونی جورجیا بوده. یعنی حتی قبل از اینکه ایالات متحده شکل بگیره و اینجا هنوز جزء انگلیس بوده، کالونی جورجیای انگلیس پایتختش اینجا بوده. فرماندار اون کالونی مثلا میاد تصمیم میگیره که بیایم اینجا یه دونه شهر بسازیم، به طور برنامه‌ریزی شده میان طراحیش میکنن و یه دونه شهر میسازن. با اون که خیلی قدیمیه، خیلی شهر منظمیه، کلی محله‌های مختلف داره که قشنگ برنامه‌ریزی شده که حالا میریم از وسط این محله‌های مختلفش رد میشیم. اما بعدن که پراکندگی جمعیت و نمیدونم نقاط استراتژیک ایالت بیشتر میره سمت آتلانتا، میان توی قرن 19 پایتخت ایالت رو از ساوانا تغییر میدن به آتلانتا. ولی حتی بعد از اینکه آمریکا هم تشکیل میشه، تا مدتی شهر ساوانا پایتخت ایالت جورجیا باقی میمونه. اینم یادبود جنگ جهانی دوم و خیلی از کسایی که توی این جنگ جهانی از این شهر کشته شدن. خیلی جالبه ها، قشنگ حس و حال اینجا و کل این تم شهر اصلا 180 درجه فرق داره با اون شهر مدرن آتلانتا که دیدیم توی این مسیر. خیلی حس باحالیه که توی یه شهر به این قدیمی داریم راه میریم، همه چی سنگ فرش، اصلا خیلی متفاوته. من این مدلی خیلی بیشتر خوشم میاد و جالب ترینش همون تضادیه که بین پایتخت سابق که اینجا میشه و پایتخت جدیدشه دیگه، که انقدر اون یکی مدرن، این یکی انقدر قدیمی. چه پله‌ای بود. وای خیلی خوب بود. قشنگ فکر می‌کنم ورکات هم ورزش هم برای امروز کامل تکمیل شد. آره یه لول اومدیم بالا، بریم سمت سیتی مارکت. حالا اومدیم به این محله‌ای که بهش میگن سیتی مارکت، حالت بازار سربازه. کل خیابون همینجوری پر مغازه‌های مختلفه. یه دونه موزه گنجای دزدان دریایی هم داره اینجا. هلو. واو. بیسکویت فروشیه این یکی. کلی از این طعمای مختلفش اینجا دادن، امتحان کردیم. این قسمتش واین تیستینگ داره. خیلی باحاله. آقا نیست، خانومه. آره ما هم اینجا اومدیم واین تیستینگ، آزمایش طعم شراب
اینجا روی این منوه با ماژیک میزنیم که کدوما رو میخوایم. نفری 6 تا میتونیم انتخاب کنیم. اسمش خیلی جالبه، هانتد کیلایم و نمیدونم تیبی آیلند، پینوی مخصوص جزیره بغل اینجا که اگه بخت بشه میریم میبینیم و میزنم. از اینجا هم میتونی انتخاب کنی. مثلا اینم خیلی خوبه، این طعم قهوه میده. این یکی مال خود جورجیاه، پشن فروت داره، گواوا داره توش. ایوان یه شیرازش هم انتخاب کردم، سادرن نایت شیراز. اینم که هلوه و دیگه پینو کولادا هم جالبه. خلاصه میخوایم امتحان کنیم ببینیم چه جوریه. Start you off with your Pinot Grigio from Biltmore. This is up in Asheville, North Carolina. This is where they make it. You're gonna get a lot of pineapple flavors when you start with the white peach finish. چطور بود؟ خیلی خوشمزه. میشه جان. این یکی پینو کولادا اسمش، نمیدونم پینیا کولادا اگه بدونین چیه، یه نوشیدنی با تکیلاه، ولی این با شراب درستش کردن. ترمین آگیر رو آناناس بهش اضافه کردن به شراب سفید که بشه پینو کولادا. نوشیدنی بلویه. خیلی شیرین. جالب بود طعمش. چقدر خوشگله اینجا، یعنی من همین جوری دارم کیف میکنم توی خیابون راه میرم. خیلی خوبه. نریزن رو سر ما. چطوره؟ من که اصلا دیگه نمیتونم شیرینی بخورم. بد نیست، خوبه، خوشم آمد. قسمت قبلی که دیدیم قسمت مورد علاقه حسین بود و همونطور که می‌بینید اگه خوب ما رو بشناسید اینجا قسمت مورد علاقه منه. یکی زیر ویدیومون مسیج گذاشته بود که ژن خوب فقط نیکا، همه جا میره شیرینی و شکلات میخوره چاق نمیشه. ولی نمیدونید که ما چقدر راه میریم. همه این خودش خیلی ورزشه. این پاپکورنش من امتحان کردم، خیلی تند بود ولی واقعا خوشمزه بود. بلیزین چدر. چطور بود؟ سوختی یا نه؟ هنوز پیک نکردم. اینا رو ببین چه خوشگله. قبلی سوزوندت بالاخره یا نه؟ کلا توی این ایالت‌های جنوبی آمریکا این پرالاینا خیلی معروفن شیرینی‌ها. یکی از این باکساشو گرفتیم و بریم که به سمت خونه دوستمون رو با هم دیگه بخوریم. این یکی یادبود جنگجوهای اهل اینجاست که توی انقلاب آمریکا و جداییش از انگلیس، استقلالش از انگلیس جنگیدن. مخصوصا اونایی که اجداد آفریقایی داشتن. Soldiers of African descent. شهر ساوانا رو چون از قبل طراحی و برنامه‌ریزیش کردن، برای همین خیلی همه جا مرتب و منظمه و هر محله‌ای که میریم یه همچین پارکی داره. ببین چقدر درختاش خوشگل و بزرگه که حالت یه میدونه برای گدرینگ و جمع شدن آدمای اون محل کنار هم و وسط هر کدوم از این محله ها هم یه دونه از این مجسمه ها داره که حالا یا مرتبط با جنگ جهانی دومه یا مرتبط با چیزای دیگه است. حالا این رو ببین، اینجا دقیقاً جاهایی هستش که صندلیایی که گذاشتن که محلی بوده که بتونن همدیگه رو ملاقات کنن و دوره هم جمع شن. اینجا احتمالاً یکی از کافی شاپ های خیلی لوکال و محلی این شهره. چرا توش نگاه کنیم؟ خیلی کافش باحاله. استایلش قشنگ محلیه. یه صندلی همه تابتا و ظرفای چینی.
ساختمونه واقعا قشنگه، نگاه کن انگار از طلاست. اینجا کالج هنر و دیزاینه و بعد اینجا رو ببین یه اتوبوس 2 طبقه، این هم مثل که رستورانشونه. چه جالبه. اینم شبیه خونه های هانتده که ارواح و اینا انگار تصرفش کرده. آره بهش میاد قشنگ. واقعا الان احساس میکنی از این تو یه دونه جن الان در میاد. این کلید انداخت رفت تو. ما هم پشتشون بریم. چقدر خونه خوشگلی. خب بالاخره بعد از طی کردن یه عالمه از این میدونای مختلفی که مربوط به محله‌های مختلف بود رسیدیم به این پارک اصلی و معروف شهر. اسمش هست فورسیث پارک. این درختایی که ازش خزه آویزونه اینجا خیلی معروفه. همینجوری که داری رد میشین درختها لایه لایه همجوری افتادن رو هم با این خزه ها. اینا همه درختای اوکن که فکر کنم میشه درخت بلوط و این خزه ها بهشون میگن خزه های اسپانیایی. این شاخه هاش تا 30 متر میتونه طول داشته باشه، بیشتر از 30 متر. و این طبیعت شهر اصلا به همین درختای بلوط با شاخه های 30 متری و خزه های اسپانیایی معروفه که همیشه سبزم هست، یعنی توی کل سال چه زمستون چه تابستون اینا سبزه. این فواره معروف فورسیث پارک هم متاسفانه الان در حال تعمیراته، به خاطر همین آبش در جریان نیست. اینم کلیسای جامع سنت جان د بپتیست که فعلا گند زدن به منظرش، دارن ساخت و ساز میکنن و ما این شده نصیبمون از این کلیسای معروف شهر. خزه های اسپانیایی. از اسپانیایی اومده؟ از اسپانیا اومده؟ نمیدونم چرا این اسمو داره ولی احتمالا اونا اومدن ترویجش دادن. اینم رستوران دریایی کامن که اومدیم چون که ساوانا غذا دریاییش خیلی معروفه. گوشمون چقدر قشنگه خیابونش. اینجا طرف گفت تا 3 ساعت دیگه تمام میزاشون پره، رزرویشنی بود. فعلا ببینیم آپشن دیگه پیدا میکنیم یا اینکه برگردیم همینجا تو سر بارش بشینیم. بریم ببینیم اینجا فرجی حاصل میشه یا نه. جا مثل آتلانتا ماهیش خیلی معروفه چون اینم ریویاش خیلی بالا بود ولی بهتر از اونه بخاطر اینکه دستکش پلاستیکی میدن که چربیش نمیاد تو دستم. وای باز شود دیده شود بلکه پسندیده شود. این استیلی که غذا دریایی لابستر و خرچنگ و اینا رو توی کیسه میارن توی خیلی از جای آمریکا بابه. Thank you very much. بعد برامون پیشبندم آورد که با دستکش قشنگ نزولون بریزه خیلی با خیال راحت. آره خدایش این تو اتلانتا جاش خالی بود. من حسابی لباس و شلوارم کثیف شد تو اتلانتا. به ببینم از پیشبند و دستکشام بریم سراغ این قبلگاه که یه دونه‌شو گرفتیم با هم دیگه مثل سری پیش نشه دیگه یه دونه‌شو با هم شیر می‌کنیم. بهترین کار. این بسته کاملشون کلی چیزای مختلف داره. 30 خورده‌ای بود که با تیپ و تکس و اینا حدوداً شد $50. ارزم اسم این غذا هم لاف بتر بودش که انواع اقسام ماهی‌های مختلف رو توش داره، صدف و خرچنگ و اینجا رو ببین میگو چه افطاری میکنی حسین؟
این همه باید زحمت بکشیم، اینو با 1000 بدبختی باز کنیم برای یه اینقدر ذره گوشت از توش در بیاد. ولی خوشمزه است دیگه، یعنی میارزه. البته این یکی اینی که باز کردم کلوف بوده، یعنی این الان چش نزنی خوب در میاد. این یکی خوبه. میده به خانومش. بفهم. مرسی. امیدواریم که تا اینجای ولاگو خوشتون اومده باشه. به پایان رسوندیم این ایالت جورجیا رو و تونستیم 2 تا شهر قشنگش هم ببینیم که من خودم به شخص اینجا رو، این قسمت شهر ساحلیشو بیشتر خوشم اومد. کنار ساحل که نتونستیم بریم، ولی حتما براتون یه قسمتایی از ویدیوهای کنار ساحلش هم میذارم. یه اصل ماجرا همین اولد تاون یا همین در واقع قسمت قدیمی شهر بود که اگه شما هم لذت بردین با یه لایک از کانالمون حمایت کنید. اون قسمت ساحلیش هم که میرسه به اقیانوس اطلس اسمش هست تایبی آیلند، یه شبه جزیره است که ساحل داره و معروفه به اینکه یه ورش ساحل یه ورش رودخونه است. به خاطر همین میگن که خیلی قشنگه. ما دیگه نرفتیم چون هم وقتمون کم بود، هم عکساشو دیدیم که اونقدی خاص نیست به نسبت به ساحلایی که خودمون تو کالیفرنیا داریم، ولی اینجا رو خب شبیهش اونجا نداریم. قدیمی ترین شهر برنامه‌ریزی شده آمریکا بود، خواستیم که بیشتر وقتمون اینجا بگذرونیم و بیشتر حس و حالش رو عمیق‌تر حس کنیم. 4 ساعتی رانندگی داریم تا برسیم به ایالت بعدی و آخر در این سفر جاده بین ایالت‌های جنوبی آمریکا. حتما سابسکرایب کنین اگه سابسکرایب نکردین که ایالت بعدی، ایالت فلوریدا رو هم از دست ندین. داریم میریم سمت اورلاندو که برنامه EDC رو شرکت بکنیم. EDC هم که یه فستیوال موزیک خیلی معروفه. آره، الکتریک دیزی کارناوال که البته یه سری موزیک فستیواله که حالا یکیش توی اورلاندوه و به عنوان زیباترین موزیک فستیوال دنیا شناخته میشه از لحاظ جلوه‌های ویژه و زیبایی شناسی. تا ولاگ بعد، بدرود.